الا دختر تمنای تو دارم، نظر بر قد بالای تو دارم. تمامی میوه در باغ جهان هست، طمع از میوه باغ تو دارم. الا دختر نمیشناسی خدا را، پریشان کرده ای زلف سیاه را. نمی ترسی ز فردای قیامت، چرا کشته جوانی بیگناه را. سیادانه سیاه خالت شوم من، به هر مجلس روی یارت شوم من. به هر مجلس روی گپ میزنی تو، بلاگردانی آوازت شوم من. از اینجا تا بخارا لاله باشد، همیشه کار عاشق ناله باشد. تو می گویی که عاشق مردنی نیست، الهی عمر کد 100 ساله باشد. سری چشمه رسیدم ناله کردم، نظر بر خانه جانانه کردم. نظر کردم ندیدم یار خود را، گریبان تا به دامان پاره کردم. الا دختر که رفتارت مرا کشت، صدای کفش بلغارت مرا کشت. صدای کفش بلغارت چی باشد، به خال زیر رخسارت مرا کشت. عزیزم از لبت بوی گل آید، مرا از تو جدایی مشکل آید. مرا گویند جدایی کن جدایی، جدایی گر کنم جانم برآید. گلی سرخ و سفیدم هر دو لاله، به چشمان تو دارم آه و ناله. اگر یک شب شوی مهمان به پیشم، خودم ساقی شوم چشمم پیاله. نگارا تو گلی سرخی و من زرد، تو از شادی شکفتی و من از درد. بیا بیا آن سرخ گل با زرد گل نه، که در باغ این دو گل با یکدیگر به. نگاری نازنینی اهل دردم، سرم را گر بری از تو نگردم. سرم را گر بری با خنجری تیز، به خون جولان زنم گردی تو گردم.
دلی دارم که از سلطان نترسد، ز بند کنده و زندان نترسد. دلی عاشق مثال گرگ گشنه، که گرگ گشنه از چوپان نترسد. الهی عاشق زار تو باشم، به هر کوچه خریدار تو باشم. اگر روزی 200 بارت ببینم، هنوز محتاج دیدار تو باشم.